جزیره‌ای در سواحل کشور برزیل وجود داره که به جزیره مرگ معروفه. جزیره‌ای که اگر دلش پا بذارید مرگتون حتمیه. چرا که این جزیره به جزیره مارها معروفه و فقط یک فانوس دریایی روی اون هستش. این جزیره در هر 1 متر مربعش یک مار وجود داره و ورود انسان‌ها به اون کاملا غیر قانونیه و توسط نیروی دریایی برزیل و ارتش محافظت میشه. حکومت برزیل از این جزیره محافظت میکنه و فقط برخی محققان، پزشکان و افراد متخصص با مجوزهای خاص فقط برای چند ساعت میتونن داخل این جزیره باشن و به اکتشاف و تحقیقات خودشون پی ببرن. به خاطر این بهش لقب جزیره مار رو دادن، چون در هر 1 متر مربع شما یک مار مشاهده میکنید. حتی بعضی از محققان میگن که در هر 1 مربع ممکنه 5 مار مشاهده کنید. اما چگونه ماری؟ افعی طلایی یا افعی طلایی سرنیزه‌ای که یکی از خطرناکترین مارهای دنیا هستش که تنها نقطه پراکندگی و جمعیتش در این جزیره هستش. افعی طلایی یا افعی طلایی سرنیزه‌ای یکی از خطرناکترین مارها هستش در دنیا که زهر خونگرا داره و اندامهای حیاتی بدن رو از جمله کلیه‌ها از کار میندازه و بافت خون و گلوبول‌های قرمز رو تخریب میکنه و واسه بافت مردگی و نکروز خیلی شدیدی میشه. این حجم از تعداد مار در این جزیره رو مخوف، مرموز و خطرناک کرده. به همین علت دولت برزیل این جزیره رو ممنوع اعلام کرده و هیچ کس نمیتونه به حالت عادی وارد این جزیره بشه. تغذیه این مارها از پرندگان مهاجر هستش، به علت اینکه این جزیره آب و هوای خوبی داره و همیشه معتدل هستش. پرندگان مهاجر زیادی از این جزیره عبور میکنن و مارها داخل این جزیره از این پرندگان تغذیه میکنن و افعی طلایی یا افعی سرنیزه‌ای یکی از مارهای درختی هستش که به علت پیت حرارتی که داره به راحتی روی درخت‌ها میتونه استتار کنه و حرارت بدن پرندگان روی شاخ و برگ‌ها تشخیص بده و از اونها تغذیه کنه. یکی از دلایل محافظت از این جزیره اینه که این افعی خاص فقط در همین جزیره زندگی میکنه و پراکندگیش داخل همین جزیره است. اما علت این که این جزیره چرا به جزیره مارها ملقب شده و اینقدر تعداد مار زیادی داخل این جزیره است، طی میلیون‌ها سال قبل به علت بالا اومدن سطح آب دریا این جزیره از کشور برزیل جدا شده و تبدیل به جزیره مارها شده. مارها در این جزیره به خاطر اینکه شکارچی طبیعی نداشتن و هیچ شکارچی نبوده که از مارها تغذیه کنه یا کسی نبوده که مارها رو صید کنه و به علت تنوع غذایی که بهتون عرض کردم، پرندگان مهاجری که به این جزیره می اومدن، مارها هی تکثیر پیدا کردن، رشد کردن، مجدد تکثیر پیدا کردن و جمعیتشون طغیان کرده، به طوری که تمام جزیره پوشیده شده از مارهای مختلف، به خصوص افعی طلایی سرنیزه‌ای. زهر این مار وقتی وارد بدن یک فرد میشه باعث از بین رفتن گلبول‌های قرمز و از بین رفتن بافت خون میشه و چون خون در حال گردش هست و اندامهای حیاتی مانند کلیه‌ها و کبد میره و اونها رو از کار میندازه. زهر این مار بافت مردگی شدید و نکروز شدیدی ایجاد میکنه و بافت کاملا از داخل فاسد میشه. به علت این هستش که این مار یکی از خطرناکترین مارهای دنیاست. همونطور که تصویر مشاهده میکنید پرندگان زیادی حتی در فصل بارندگی به داخل این جزیره میان و در لای شاخ و برگ‌ها پنهان میشن و به استراحت خودشون میپردازن. اما افعی سرنیزه‌ای با یک رفتار جالب، همونطور که مشاهده میکنید، نوک دم مشکی خودش رو تکون میده و نقش یک حشره رو برای اونها بازی میکنه با نوک دمش تا پرندگان فریب بخورن و به سمت این افعی بیان تا بتونه شکارشون کنه. و با همین پیت‌های حرارتی و حفره‌ای که در تصویر مشاهده میکنید در جلوی صورتش قرار داره، گرمای محیط اطراف رو میسنجه و میفهمه که طعمه و شکارش در کجا قرار داره. این افعی‌ها به خوبی همونطور که مشاهده میکنید بر روی شاخ و برگ درخت‌ها میتونن استتار کنن و روی اونها خودشونو بند کنن و از اون شاخ و برگ‌ها بالا برن و به نوک درختان برسن. به صورت گروهی و دست جمعی هم زندگی میکنن و یک کلونی عظیمی از این مارها داخل این جزیره تشکیل شده. مارهای غیر زهرآگین دیگری هم در این جزیره حضور دارن اما تعدادشون اونقدر زیاد نیستش. بیشترین جمعیت رو افعی سرنیزه‌ای طلایی به خودش اختصاص داده در این جزیره و از پرندگان
مهاجر که به سمت این جزیره میان تغذیه میکنه. دولت برزیل تماما از این جزیره محافظت میکنه، هم توسط ارتش و هم توسط نیروی دریایی از این جزیره محافظت میشه و فقط شما با اخذ مجوز، اونم نه برای هر کس، فقط افراد محققی که برای تحقیقات روی این افعی‌ها و زهرشون مجبورن به داخل این جزیره برن، اجازه ورود دارن. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. من آیین نیک خان هستم از چنل نیک وایپرز. در این چنل و در این کانال قرار شما رو با جانوران زهرگین، به خصوص خزندگان و بندپایان زهرگین دنیا و ایران بیشتر آشنا کنیم. ممنون میشم که با حمایتاتون به ما انرژی میدید و باعث میشید ما بتونیم فعالیت قوی‌تر، مستمرتر و بهتری داشته باشیم تا این موجودات جالب و شگفت‌انگیز رو در اقصانقاط دنیا و ایران بیشتر به شما معرفی کنیم. لطفاً با حمایتاتون به ما انرژی بدید تا ما فعالیت قوی‌تر و مستمرتری داشته باشیم. این مستند جذاب مربوط به افعی طلایی سرنیزه‌ای بود و جزیره مارها.